سلام دوستان عزیز، به کانال علی انگلیش اکادمی خوش آمدین. خب دوستان، امروز قرار است که ما 0 تا 100 جملاتی که در رستوران ها استفاده میشه را یاد بگیریم و اگر شما میخواهید که زبان انگلیسی را کامل یاد بگیرید، پس ضروری است که این جملات را یاد داشته باشین، چون این جملات هم کمک بزرگی در سطح زبان انگلیسی شما میکنه و مخصوصا دیگه مشکلی در انگلیسی صحبت کردن در رستوران ها را نخواهید داشت. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشین تا این جملات جذاب و کاربردی را با هم یاد بگیریم. خب من هر جمله را دوبار تکرار میکنم. بعد تکرار کردن ما به شما وقت داده میشه و شما باید با دقت بالا هم گوش بکنید و هم تلفظ بکنید تا تلفظتان هم خوب صحیح و درست شود. Can I have a table for two? Can I have a table for two? میتونم یک میز برای 2 نفر داشته باشم؟ Do you have a reservation? Do you have a reservation? آیا رزرو دارید؟ We'd like a table by the window. We'd like a table by the window. ما یک میز کنار پنجره میخوایم. Can I see the menu please? Can I see the menu please? میتونم منو رو ببینم لطفاً؟ Do you have a vegetarian menu? Do you have a vegetarian menu? آیا منوی مخصوص گیاهخوارا دارید؟ What's today's special? What's today's special? غذای ویژه امروز چیه؟ I'd like the chicken salad please. I'd like the chicken salad please. من سالاد مرغ میخواهم لطفاً. Can I have some water please? Can I have some water please? میتونم مقدار آب داشته باشم لطفاً؟ What do you recommend? What do you recommend? شما چی پیشنهاد میکنید؟ Is this dish spicy? Is this dish spicy? آیا این غذا تند است؟ Can I have it without onions? Can I have it without onions? میتونم این غذا را بدون پیاز داشته باشم؟ Excuse me, my order hasn't arrived yet. Excuse me, my order hasn't arrived yet. ببخشید، سفارش من هنوز نرسیده. This isn't what I ordered. This isn't what I ordered. این چیزی نیست که من سفارش دادم. Can I get the bill please? Can I get the bill please? میتونم صورت حساب را داشته باشم لطفاً؟ Do you take credit cards? Do you take credit cards? آیا کارت اعتباری قبول میکنید؟ Keep the change. Keep the change. باقی پول مال خودت.
خب دوستان عزیز، رسیدیم به پایان درس و واقعا امیدوار هستم که با این ویدیوی آموزشی تانسته باشم برای پیشرفت سطح زبان انگلیسی تان کمک کرده باشم. و اگر میخواید که زبان انگلیسی را خیلی زود و خیلی خوب یاد بگیرید، پس حتما کانال ما را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را هم فشار بدین تا هیچ کدام از ویدیوهای ما را از دست ندین. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار باشید.